میدونی سمیر با این کار چه اتفاقی افتاد؟ با رفتاری که الان کردی، اون حسی که بهت داشتم، یه حس دوست داشتن بچه کنی، یه حس حماقت. من الان از اون حس فقط ندامت و پشیمونی برام مونده. تو عشق که چی؟ حتی لیاقت نفرت هم نداری. آره، لیاقت نداری. من از خودم تعجب میکنم که آدمی مثل تو رو دوست داشتم. اما بهادر که هست، اون هرچی گفت بهش عمل کرد. هیچ وقت دست منو رها نکرد. هیچ کسی مثل تو اینجوری با بهونه و تهدید دوست داشتنش رو اثبات نمیکنه سمیر. بلکه مثل بهادر آدمو اسیر خودش میکنه. بهادر توی قلب من نبض شده و داره میتپه. شنیدی آره؟ دیگه از طرف من همین چی تموم شده. دیگه هیچی نیست. من چجوری همه چی رو به توضیح بدم گیتی؟ چطوری؟ نیازی نیست به من توضیح بدی سمیر. توضیح و جایی میدن که یه رابطه ای باشه، حس تعلقی باشه. اما من با تو هیچ ارتباطی ندارم. نه رابطه دوستی، نه رابطه دشمنی. بهترین کار اینه که تو راه خودتو بری، منم بذاری راه خودمو برم. و شاید تصمیم خداوند همینه. و سمیر، تصمیمی که خدا بگیره اون بهترین تصمیمه و من بهش باور دارم. برای من هیچ وقت این تصمیم خوب نبوده. وقتی تو اراده قوی داشته باشی همه چی درست میشه. بهتر اینه که همه چی رو همینجا تمام کنی سمیر. نه اصلا. این کار اصلا برای من راحت نیست. وقتی زمان بگذره همه چی درست میشه. منم دختری که قراره باش ازدواج کنی و دیدم. خیلی دوست داشتنی. اونو مثل من بی پناه ول نکن. چون شاید سر راه اون آدم خوبی مثل بهادر قرار نگیره. اقبال، وقتی تو ظفر رو بخشیدی، پس چرا برای بخشیدن گیتی اینقدر تردید داری؟ نه منو گذاشتی پیشش برم و نه اونو میذاری بیاد اینجا. دلت اصلا بیقرارش نیست؟ کاش میتونستم بهت نشون بدم که چقدر دلم برای گیتی بیتابه. اما نه تو اینو باور میکنی نه گیتی. چون من هیچ وقت با محبت باش حرف نزدم. تو فقط به خاطر ترست اونو از خودت دور نگه میداری. من میدونم که تو چقدر گیتی رو دوست داری و اونم بالاخره میفهمه. وقتی با محبت روی سرش دست بذاری قلبش نرم میشه. اون الان خیلی بهت نیاز داره. بعد از مرگ جهانارا اون کاملا تنها شده. باشه درسته. با بهادر حرف میزنم. به بهادر چی میگی؟ همین که شام فردا شبا با ما بخورم. اگه خودت با گیتی... نه به نظر من حرف زدن با بهادر مناسب تره. اون شوهرشه و گیتی باید ارزش اونو خوب احساس کنه. درسته. هر جور خودت صلاح میدونی.
دختر چی شد؟ گیتی تلفنش جواب داد؟ نه مامان، بهش زنگ زدم اما در دسترس نبود. بهش گفتم که با بهادر برو، اینجوری یه دختر تنها توی تاریکی شب خونه دوستش بره مناسب نیست. خب مامان بهتون گفت که زود برمیگرده. چند دقیقه دیگه میاد. چند دقیقه؟ دخترم 2 ساعت شده تلفنش هم جواب نمیده. از کجا بدونیم؟ شاید شارژ نداره. تو انگار وکیل وصیه این دختره شدی. محض رضای خدا رعنا، الان تو شروع نکن، همینجوریشم من نگرانم. خب چرا بهش اجازه دادین مامان جون؟ ازش میگرفتین و تو خونه میشوندینش. والا خودتون دوست دارین به عروس عزیزتون رو بدین. دخترم من اصلا اجازه ندادم، اون فقط اطلاع داد و رفت. حالا دیدین؟ اون اصلا به حرف شما گوش نمیده. این شما هستین که دلتون میسوزه و هیچی بهش نمیگین. آبجی شما همش به زنده داشت گیر میدی و بس. رافعه 100 بار گفتم سرت به کار خودت باشه. حالا شما 2 تا دعوا نکنید دیگه. کشش ندید. رافعه یه بار دیگه بهش زنگ بزن، شاید این بار جواب بده. ولش کن مامان. بذار بهادر بفهمه زنش چه آدم بیخیال و ولگردیه. چشم مامان، بهش زنگ میزنم. چی؟ داداش اقبال اجازه داد؟ راستشو بخوای قلبم از اول گواهی میداد که این کارو میکنه. مردم راست میگن. زمان که بگذره همه چی درست میشه. نه نسرین، فکر میکنم بیشتر از گذر زمان مرگ جهان‌آرا بود که اون غرور درونیشو شکسته. زنده داشت. شما از این مسئله اذیت شدین آره؟ من هیچ وقت از جهان‌آرا کینه‌ای نداشتم. فقط یه سری حرفا بود که بعد از مرگش فراموش کردم. یه زمانی اذیت می شدم که اقبال هنوزم خاطرخواش بود و به من هیچ اهمیتی نمیداد. تحمل یه زندگی بدون احساس خیلی سخته. هیچ کی بهتر از من نمیتونه اینو درک کنه. راستش زنده داشت. اون آدمی که تنها تکیه‌گاه زندگیته، اگه با اون مثل غریبه ها زندگی تو بگذرونی چقدر سخته مگه نه؟ اما شما گذروندید، به جا آوردید. این چیزا رو ولش کن. این یه زخمیه که هرچی بازش کنیم بیشتر اذیت میشم. من از این خوشحال شدم که برای من نه، حداقل برای دخترش الان قلبش نرم شده. حالا ببینید زنده داشت، رونق و شادی دوباره به این خونه برمیگرده. انشالله. من فقط الان بی‌صبرانه منتظر اون روزیم که دخترم دوباره پیشم بیاد. آبجی فردوس بازی مشکل ایجاد نکنه. غیر ممکنه. اینجا حرف آقا اقبال حرف آخره. اون تصمیم گرفت یعنی گرفت دیگه. بالاخره برگشتی؟ آره. امروز یه ذره دیر نکردی؟ خب راستش حالا واسه چی هول کردی؟ نکنه پیش دوستت نبودی، بلکه پیش یکی دیگه بودی. همچین چیزی نیست. هی خانوم، این خونه جای این کارا نیست. این رفیق بازی ها رو تو خونه خودت انجام بده. گیتی؟ اوا دخترم برگشتی؟ سلام خالش. علیک السلام دخترم، خوش اومدی. مامان بهتره ازش بپرسین که تا الان کجا بوده. من پرسیدم ولی خانم ترسید. تو حرف نمیزنی، داری سینجین میکنی. برای همین یکم مضطرب شدم. میبینی چقدر زبون درازه؟ باشه بس کن دیگه دختر. نه خیر، من چرا بس کنم؟ شما که بهش هیچی نمیگین، چرا باید عروس خونمون رو تا این حد آزاد بذاریم؟ گیتی دخترم تو برو تو اتاقت، بهادرم الان میاد. چشم خاله.
چه نیازی اینقدر حرفای ریز و درشت بارش کنی؟ میدونی که الان داداشت میرسه خونه. اگه میشنید چه فکری میکرد آخه؟ مامان من از بهادر نمیترسم. بدبختی همینه که تو از هیچکی نمیترسی دختر خانم. جلوی زبونت هم نمیتونی بگیری. مامان شما همه عیبا رو تو وجود من میبینین نه، ولی اصلا به اون هیچی نمیگین. خب تو که گفتی، سهم حرفای منم بهش گفتی. میدونی سمیر، با این کار چه اتفاقی افتاد؟ اون احساسیو که بهت داشتم، یه حس دوست داشتن بچه کنی، یه حس حماقت. من الان از اون حس فقط ندامت و پشیمونی برام مونده. تو عشق که چی، حتی لیاقت نفرت هم نداری. اما بهادر که هست، اون هر چی گفت بهش عمل کرد. هیچ وقت دست منو رها نکرد. هیچ کسی مثل تو اینجوری با بهونه و تهدید دوست داشتنش رو اثبات نمیکنه سمیر. بلکه مثل بهادر آدمو اسیر خودش میکنه. بهادر توی قلب من نبض شده و داره میتپه. اگه اینا میفهمیدن که من سمیر رو دیدم، تو به اسم ما دقت کردی حالا؟ جایی که حمزه تمام میشه از اونجا تازه حاله شروع میشه و جایی که حاله تمام میشه از اونجا حمزه شروع میشه. कोई तो हो मेरा अपना कोई तो सहारा हो गम मेरे ठहर तो जाए कोई किनारा हो. غذا تو خوردی؟ آره خوردم. فکرتو کردی؟ در چه مورد؟ همین که میخوای اینجا بمونی یا بری پیش سمیر؟ لطفاً بهادر، من فکرامو کردم. نمیخوام از اینجا جایی برم. همینجا میمونم. خوب فکرتو بکن گیتی، چون که من هنوزم همون بهادرم، همون خدمتکار خونه بابات، یه پسر فقیر و معمولی. واقعیت من هنوز همونه، فقط الان کارمند شرکت باباتم. نمیخوام به این چیزا فکر کنم بهادر. من دیگه به تقدیرم راضی شدم. یه وقت نشه که پشیمون بشی. میدونی بهادر، وقتی با مامان زندگی کردم یه چیزی رو خیلی خوب فهمیدم. یه عشق شاد با پول به هیچ وجه به دست نمیاد. حتی اون عشق با اون آدمی که دوستش داری هم به هیچ وجه به دست نمیاد. یه عشق شاد با آرامش به دست میاد و اون آرامش رو هر جایی نمیتونی پیدا کنی. پیش هر کسی نمیتونی. تو شاید داری احساساتی میشی گیتی. احساساتی نه بهادر، من عاقل شدم، فهمیده شدم. زندگی با من برات سخته. خودت که میدونی.
قبل از تو هم زندگی برای من آسون نبود. اگه از شرکت اقبال خان استعفا بدم شرایط از این هم سخت‌تر میشه. وقتی تو کنارم باشی پس شرایط سخت هم تحمل میکنم. تو چی میخوای؟ منظورت چی؟ میخوای منو بکشی؟ مگه من چی گفتم؟ امروز داری حرفایی میزنی که قلبم یه آن ممکنه بیسته. اگه تو بیشتر از این حرفاتو ادامه بدی مطمئن باش که قلبم دیگه نمیزنه. این چه حرفیه که میزنی؟ خدا رو شکر دوباره به خونه خودت برگشتی، وگرنه از دست میرفتم. سمیر، این چه حال و روسیه برای خودت درست کردی پسرم؟ اگه من چم شده؟ من خوبم دیگه. تو کجا خوبی؟ قیافتو دیدی؟ تو به این میگی خوب بودن؟ لطفاً مامان، من اصلا الان حوصله این بحثا رو ندارم. ببین سمیر، من به گفته تو با همیرا حرف زدم، درسته؟ مریضی خودم رو بهونه کردم و گفتم تاریخ عروسی و یه چند وقتی عقب بندازیم. کافیه، دیگه مشکل نمیخوام. من نمیخوام راجع به این موضوع حرف بزنم. تو مشکل چیه؟ باید به زندگیت ادامه بدی. این حرفا گفتنش برای شما آسونه، اما برای من فراموش کردن گیتی غیر ممکنه. درسته که اون ازم عصبانیه، با من قهره، اما میدونم که اون الان توی شرایط سختیه، ولی من راضیش میکنم. سمیر، لطفاً بیشتر از این اذیتم نکن. اون توی هیچ شرایط سختی نیست. اون الان یه زن متأهله. شما اونو نمیشناسین، من خوب میشناسمش. اون حاضر بود طلاق بگیره. اون حاضر بود که با من ازدواج کنه. اون بهادر رو دوست نداره، منو دوست داره. نه خیر، اون تو رو دوست نداره. هر چیزی که بهت قول داده شده اون از طرف مامانش بوده پسرم. مامان اون منو دوست داره. خفه شو سمیر، منو مجبور نکن که بهت سخت بگیرم. این دیوونگی تو دیگه نمیتونم تحمل کنم. دیگه توی این خونه هیچ حرفی از گیتی زده نمیشه. متوجه شدی؟ تو میدونی این علنگو رو کی برات خریدم؟ وقتی تو خونه جهان‌آرا خانم بودی. بذار ببینم کیه. گیتی کجاست؟ گیتی همینجاست. خب تصمیمش چی؟
میخواد با تو زندگی کنه یا اینکه شما چرا این سوالو میپرسی؟ چون این یه چیز خیلی واضحه بهادر. من نه به گیتی اعتماد دارم نه به سمیر. اما من دیگه به گیتی اعتماد دارم. تو چقدر ساده‌ای بهادر. انقدر زود خامه حرفاش شدی. یه ذره مراقب باش. اون دختر خیلی زرنگیه. من از این میترسم که نکنه بازم این دوتا با هم دیگه ارتباط داشته باشن. نه شما نگران نباشید، همچین اتفاقی نمیفته. خدا کنه این اتفاق نیفته. من خودمم همینو میخوام، اما ببین اطلاع دادم به تو و هوشیار کردنت وظیفم بود. منم وظیفه‌مو انجام دادم. اما بازم بهت تذکر میدم که اون دختر خیلی زرنگیه. یه ذره حواست باشه. سمیر هنوز هم مثل دیوونه ها دنبالشه. میخوای منو بکشی؟ مگه من چی گفتم؟ اگه تو همین حرفاتو ادامه بدی، من دیگه قلبم از حرکت وامیسته. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو همینجوری بکشن خیلی سخته مادر جون. تو یه زن بیوه هستی، باید اینجوری لباس بپوشی. بهتر از بیوه زندگی کردن زن بهتر خودکشی کنه. بهادر کجاست خاله؟ رفته شرکت پسرم. به خاله، تقدیر بهادر عوض شد. زندادش هم دوباره برگشت. یه کار عالی هم الان داره. به این میگن تقدیر. خدا تقدیر همه رو خوب کنه پسرم. خاله یه خورده حواستون به تقدیر این خواهرزادتون هم باشه. خب منظورت چیه؟ ببینید خاله، با بهادر حرف بزنین که پیش پدر زنش واسطه بشه و تو شرکتش واسم یه کار پیدا کنه. تو که بهادر رو خوب میشناسی. اون خوشش نمیاد تو بیای اینجا، بعد تو میخوای برای کارت واسطه بشه؟ در ضمن الان گیتی هم دوباره برگشته. یادته؟ شما دوتا دعوای بدی با هم کرده بودین. اون وقتا شوهر خالت زنده بود و همش واسطه میشد. الان نمیخوام این دختر بیشتر از این اذیت بشه. آره زندادش دوباره برگشته، اما دلشو همونجا جا گذاشتی. شما اینو نمیفهمی خاله شما درک کنی. آخه منم باید یه کار داشته باشم تا بتونم رعنا رو از این خونه ببرم و ازدواج کنیم. شما لطفاً با بهادر حرف بزنین. پدر زن اون آدم بزرگیه. بهش بگیم برایم یه کار جور کنه دیگه. وای دخترم، تو چرا آوردی؟ به رافعه میگفتی می آورد. بده به من عزیزم. سلام زنده داشت، حالت چطوره؟ خیلی خوشحالم که دوباره برگشتی ها. منم همش از خاله و رنا جویای احوالت هستم. دخترم به رافعه میگفتی چایی درست میکرد. رافعه درس میخواد. چای بود دیگه، خودم درست کردم. خب به رنا میگفتی. شما چه نیازه این کارهای کوچیکو انجام بدی؟ 2 تا دختر تو خونن. در ضمن عادت دارن کارهای خونه بکنن. منم میخوام به این کار عادت کنم. تازه دخترها باید همه کارهای خونه رو بلد باشن. واقعا؟ شما هم داری کار کردن یاد میگیری؟ اینم درسته. راستی زنده داشت، من یه کاری ازت بخوام. همین الان داشتم به خاله میگفتم. چه کاری؟ دیشب من
نه جمشید، الان وقت مناسبی برای این حرفا نیست. میخواستم بگم که با باباتون حرف بزنید تا برای منم یه کاری تو شرکت پیدا کنه. ایشون آدم خیلی بزرگی. همین الان داشتم به خاله همینو میگفتم. به خالت باهات مخالفت کرد. تو اینو نشنیدی؟ خاله بذارین یه بار من خودم حرف بزنم لطفا. زن داداش با بهادر حرف بزن که با باباتون حرف بزن و برای من یه کاری پیدا کنه. من چطوری میتونم بگم؟ بهادر قبول نمیکنه. ببین اگه شما باش حرف نزنید اون وقت ازتون ناراحت میشم. و اینکه بهادر حرفتون رو زمین نمیندازه. بهادر کاری خودش رو بهتر میدونه. در ضمن اون قراره از کارش توی شرکت بابام استعفا بده. پس رویه این که توی شرکت بابام کار کنی و از سرت بنداز بیرون. فهمیدید چی گفتم؟ با پسر جان عروس منو اذیت نکن. برو دختر، برو به رعنا بگو جمشید اومده چای درست کنه و یه چیزی کنارش بیاره. سلام آقا، چیزی میل دارین؟ نه خیر، ممنون. سلام علیکم آقا. علیکم السلام. چطوری بهادر؟ خوبم آقا. چرا شما زحمت کشیدین؟ میگفتین میومدم خونتون. آره میتونستم از خونه تماس بگیرم، ولی خواستم رو در رو دعوتت کنم. منظورتون رو نفهمیدم. تو گیتی امشب دعوتیت برای شام. آقا منو گیتی؟ آره شما دوتا. آقا خیلی ممنونم که برامون ارزش قائلید، اما اصلا زحمت نکشید. من خدمتکار خونه که شما. خدمتکار بودی، اما الان داماد اون خونه ای. من برای درک و قبول این پیوند یه خورده زمان نیاز داشتم، اما تو این کارو نکن. پیوندا انسانو قوی میکنن، صبر میدن. آدم تنها مثل خاک میمونه، مردم اونو زیر پا له میکنن. بله آقا، من میام. اگه بخوای میتونی منو عمو صدا بزنی. شما تو قلب من هستین، اما اینکه بخوام به زبون بیارم برام سخته. باشه، وقتی گفتنش برات راحت شد حتما بگو. خوشحال میشم. من دیگه میرم. آقا چیه؟ میخوای چیزی بگی؟ بله، اما نمیدونم چطوری بگم. ببینم، فکر میکنی گیتی نمیاد؟ درباره اون نمیتونم چیزی بگم، اما نمیخوام دیگه اینجا کار کنم. زنده داشو رعنا رو اینجا ندیدی؟ مگه اینجا میبینیش؟ نه خیر. پس منم نمیدونم. از اینجا برو. باشه، پس این فرصت خوبیه. اینو بگیر. این چیه؟ بخون. یه چیزی به نفع خودته. عجله کنه یکی میبینی. کار من انجام بشه به نفعته، وگرنه اینجا موندنت برات خیلی سخت میشه. من نقش این دختره خوبو که برای خاله و بقیه خانواده بازی میکنه تموم کن. این بازی واسه جمشید اندازه یه بشکن زدنه.